Spoken Tutorial در Introduction to Arrays خوش آمدید. در این برنامه یاد میگیرید که چگونه Arrays را ایجاد کنید و به عناصر Arrays دسترسی داشته باشید. برای این برنامه از Ubuntu 11.10 JDK 1.6 و Eclipse 3.7.0 استفاده می کنیم. برای این برنامه شما باید با Data Types و For Loop در جاوا آشنایی داشته باشید. اگر نه، برای برنامه‌های مربوطه لطفاً به وبسایت نشان داده شده مراجعه کنید. Arrays مجموعه‌ای از دیتا میباشد. به طور مثال لیستی از نمرات، لیستی از نام‌ها، لیستی از دما، لیست بارش باران. هر آیتم مطابق جای خود یک ایندکس دارد. ایندکس اولین عنصر 0 است. ایندکس دومین عنصر 1 میباشد و به همین ترتیب. حالا می‌بینیم که چگونه این دیتا را ذخیره کنیم. به اکلیپس بروید. یک کلاس با نام ArraysDemo از قبل ایجاد شده است. در مین متد ما دیتا برای بارش باران را اضافه می‌کنیم. پس در مین فانکشن این را تایپ کنیم. int rainfall square brackets باز و بسته equal to و بین آکولات 25, 31, 29, 13, 27, 35, 12 و در آخر سمیکولن. توجه کنید که square braces بعد از وریبل با نام rainfall این rainfall را به عنوان یک array از اعداد صحیح اعلام می کند. braces برای مشخص کردن عناصر یک array استفاده می شود. حالا به دیتا دسترسی پیدا می کنیم. پس در خط بعد این را تایپ کنید. system.out.println rainfall در square brackets 2 را تایپ کنید. ما عنصر با ایندکس شماره 2 را پرینت می کنیم. به عبارت دیگر عنصر سوم در اری که 29 است. برنامه را سیو و ران می کنیم. همانطور که می بینیم خروجی عنصر سوم که 29 است می باشد. حالا 0 را به جای 2 تایپ می کنیم. برنامه را سیو و ران کنیم. همانطور که می‌بینیم خروجی اولین مقدار 25 است. حالا مقدار آیتم اول را تغییر می‌دهیم. پس rainfall in square bracket 0 equal to 11 semicolon را تایپ کنید. حالا مقدار آن را می‌بینیم. پس برنامه را سیو و ران کنیم. همانطور که می‌بینیم مقدار به 11 تغییر کرده است. حالا اگر ما فقط اندازه اری را بدانیم و مقادیر آن را ندانیم چطور؟ حالا می‌بینیم که چگونه چنین اری را ایجاد کنیم. همه چیز را در مین فانکشن حذف کنید. و int squares open and close square brackets equal to new int within square brackets 10 را تایپ کنید. این statement یک array از عدد صحیح که 10 عنصر دارد را ایجاد می کند و نام array squares می باشد. حالا مقادیر را به آن اضافه می کنید. پس این را تایپ کنید. Squares within square brackets 0 is equal to 1 semicolon. خط بعد squares within square brackets 1 equal to 4 semicolon. خط بعد squares within square brackets 2 equal to 9 semicolon.
squares within bracket 3 equal to 16 semicolon. پس ما مربع 4 عدد اول را وارد کرده ایم. بقیه عناصر اری چطور؟ حالا می‌بینیم که آنها شامل چه هستند. پس ما مقدار ششم در اری را پرینت می‌کنیم. System S capital dot out dot print ln squares within square brackets 5 را تایپ کنید. برنامه را سیو و ران کنید. ما می‌بینیم که مقدار 0 است. چون وقتی که ما اری عدد صحیح را ایجاد می‌کنیم، همه مقادیر با 0 شروع می‌شوند. همینطور در یک اری از اعداد اعشاری تمام مقادیر با 0.0 شروع می‌شوند. اگر ما بخواهیم هر مقدار را در اری تایپ کنیم، این مراحل خیلی طولانی می‌باشد. پس از فور لوپ استفاده می‌کنیم. پس int n, x semicolon enter 4 within bracket x is equal to 4 semicolon x is less than 10 semicolon x is equal to x plus 1. در for loop n is equal to x plus 1 semicolon. Squares بین square brackets x equal to n into n semicolon. پس ما از 4 تا 9 را تکرار می کنیم و عنصر مطابق را در اری تنظیم می کنیم. حالا خروجی را می بینیم. همانطور که می بینیم ما مقدار عنصر ششم در اری را پرینت می کنیم. پس سیو و ران کنید. ما می‌بینیم عنصر ششم مربع 6 که 36 است میباشد. در واقع ما حالا میتوانیم تمام مقادیر را داخل فور لوپ تنظیم کنیم. آن خطها را که مقادیر را به صورت دستی تنظیم کرده است را حذف کنید و 4 را به 0 تغییر دهید. با این روش همه عناصر از ایندکس 0 تا 9 به مربع مطابق تنظیم شدند. ما حالا مقدار عنصر سوم را می‌بینیم. پس 5 را به 2 تغییر دهید. سیو و ران کنید. همانطور که می‌بینیم مقدار عنصر سوم در لوپ تنظیم شده است و آن 9 است. با این روش اریز را می‌توان ایجاد و استفاده کرد. به پایان این برنامه رسیده ایم. در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. اری را ایجاد و مقدار دهی اولیه کنیم و دسترسی به عناصر اری. ارائه یک اری عدد صحیح داده شده است. مجموع تمام عناصر در اری را پیدا کنید. برای دانستن بیشتر در مورد اسپوکن تیوتوریال پروژکت ویدیو را در لینک زیر ببینید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنای باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم پروژه اسپوکن تیوتوریال کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. اسپوکن تیوتوریال پروژکت بخشی از پروژه تاک تو تیچر می باشد که تحت پشتیبانی National Mission on Education از طریق ICT توسط MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در لینک spoken-tutorial.org/nmeict-intro موجود می باشد.
ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال. با تشکر از شما.